لله الحمد لله رب العالمين صلوات ربي وسلامه على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برادران عزیز و هموطنان محترم، خداوند را شکرانه میکنیم که ما و شما را با تن صحت، با روزه داشتن و قیام کردن در مسجد و ادا کردن نماز فرض و سنت تراویح در اینجا جمع کرد. پروردگار طاعت و عبادت من و شما را بپذیرد، با کریمی و رحیمی و مهربانی از تمام گناهان گذشته و آینده من و شما پروردگار را درگذر کند برحمتک یا ارحم الراحمین. برادران عزیز، من و شما طبق برنامه‌ای که داشتیم دنبال قاری ها سوره ها را نامگویی میکردیم یا چیزی از سوره های قرآن در بین یکدیگر صحبت میکردیم. در سوره ششمین قرآن سوره انعام هستیم از روی ترتیب، و سوره انعام از سوره های مکی هست. تقریبا 165 آیت و دارای 20 رکوع هست. سوره انعام به چه خاطر نامگذاری شده از سوره انعام؟ اصلا انعام گفته چهارپا را میگن، حیوانات چهارپا، اینها را انعام میگن، مثل شتر و مثل گاو و مثل اسب و مثل دیگر حیواناتی که چهارپا هستن، اینا را انعام میگن. و در این سوره تقریبا کلمه انعام 6 مراتبه ذکر میشود. بنابراین نامگذاری شده از این سوره به سوره انعام، یعنی سوره چهارپایان یا سوره همون حیواناتی که ذکر کرده. سوره انعام از لحاظ برنامه خودش بسیار ترگی درباره توحید و درباره عقیده و درباره رد علی المشرکین صحبت میکنه. یعنی موضوع این سوره بیان کردن وحدانیت خدا و بیان عقیده و بیان رد کردن مشرکین که در اینجا انشاءالله صحبت میکنیم چگونه اونها رسول اکرم صلی الله علیه و سلم را قبول نمی کردن و خداوند برای اونها چندین مثال میزند که اگر این خیل میکردیم باز اینا این بهانه را پیش میکردن. به هر حال اینا نبوت و رسالت محمد صلی الله علیه و سلم انکار میکردن. البته از لحاظ نزول هم سوره انعام یک بار نازل شدگی است. عبدالله ابن عباس روایت میکند که سوره الانعام نزلت فی المکه لیلتا جملتا واحده، یعنی سوره انعام در مکه مکرمه در شب در یک بار نازل شد از اول تا آخر. و میگد وقتی که این نازل شد عبدالله ابن عباس حوله 70,000 ملک، این سوره را میگه 70,000 ملائکه پایان می آوردن، یجعرون بالتسبیح، همه این ملائکه سبحان الله الحمدلله و لا اله الا الله تسبیح میگفتن. یعنی این دلالت بر عظمت این سوره میکنه که در نزول این سوره 70,000 ملائکه شرکت میکنن در مکه مکرمه در یک شب در جمله واحدین اول سوره تا آخر نازل میشد. و این سوره صحبت میکنه درباره رد علی المشرکین. برای همین این سوره شروع میشد با الحمدلله الذی خلق السماوات والارض، یعنی حمد از برای آن خدایی که آسمان ها و زمین را آفرید، نور و تاریکی ها را آفرید. در قرآن عظیم و شان هر یک سوره ها با هم دیگر یک ربط دارند. آن سوره هایی که با الحمدلله سر میشوند 5 سوره هستند در قرآن: سوره الحمد، سوره کهف، سوره انعام، سوره سبع، سوره فاطر. این 5 سوره با الحمدلله سر میشوند و همه این سوره ها اون مضمون مجموعه که بین اینها هست، اینا درباره صفات های ذات الله صحبت میکنن، درباره توحید صحبت میکنن، درباره رد علی المشرکین صحبت میکنن. و سوره انعام اون چی که در این بیان میشود، بعضی از برادران مرا گفتن که قاری‌ها به حد پیش هستن، برایمون من کمی صحبت میکنم، میریم سوره اعراف، میریم دیگر سوره که قاری‌ها را دایره کنیم. در سوره انعام آنچه که بحث می شود، شما اگر تأمل کرده باشید در قرائت قاری، برادرایی که مضمون قرآن را میدانند حیران میشن در این اعمال بنی آدم که چرا اینا این خیلی میکنن با انبیا علیه السلام.
دعوت محمد و دعوت ابراهیم علیه السلام در این سوره صحبت میشه. برای این سورت دعات هم میگن بعضی مفسرین دعوتگران. شما ببینید میگه که نزلنا علیک کتابا فی قرطاس، ای محمد صلی الله علیه و سلم اگر ما بر تو کتاب زنده نازل میکردیم فلمسوه، اینا بدستاشو میقبیدن امورا، یعنی از آسمان در صحیفه ها قرآن می آمد کتاب زمین و اینها را می دیدن با دستاشون می قپیدن. اینا هر آینه را می گفتن ای محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم این هذا الا سحر مبین، یعنی این جز جادو و سحر چیزی نیست. قبول نمی کردن. لولا نزل علیه ملک، یا این که اینها بهانه میکردن که کاش که خداوند مرد از ما یک ملائکه را به عنوان حجت نازل میکرد. لیکن الله تعالی میگه که اگر ملک نازل میکردم که نبی در میان شما باشد دعوت کند لا ینظرون، دیگه مهلت داده نمیشی. ملائکه که نازل شدن با عذاب نازل میشن، قبول نکردگیش هم در عذاب گرفتار میشن. یعنی در این سوره صحبت میکند احوال مشرکینه که ای محمد صلی الله علیه و سلم اگر ما قرآن را در صحیفه ها و ورق ها کتاب نازل میکردیم اینا همه مشاهده میکردن کتاب آمده است و اینها با دستاشون میقبیدن میگفتن این هذا الا سحر مبین، این جز جادو و جادوگری چیزی نیست، قبول نمیکردن. یا بهانه میکردن که لولا نزل علیه ملک، یک ملائکه نازل میشه به عنوان حجت که اون قرآن را میآورد. این بهانه را میکردن. به هر حال در این سوره انعام برادران عزیز اون چی که درباره اون صحبت میکند احوال مشرکین صحبت میکند، احوال آنانی را که با انبیاء علیه السلام خصوصا با پیامبر من و شما محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم هزارها بهانه پیشنهاد کردن و قبول نکردن. چه چیزهایی را پیامبر نمیگفتن؟ ساحر گفتن، مجنون گفتن، شاعر گفتن. خداوند همه اینها را رد میکنه. این شاعر و ما انت بشاعر ولا ينبغي له، تو نه شاعری نه سزاوار از شاعر، نه تو ساحری نه جادوگر نه تو مجنون. همه اینها را رد میکند خداوند از حبیبش از محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم. حتی اینها آمدن هیچ چیز نیافتن دنبال این ببافن. چه گفتن؟ گفتن کیف لهذا الرسول، این چگونه پیغمبر است یمشی فی الاسواق، در بازارها میبینیمش. ولی بعضی برادران میگه فلان دملا را در بازار دیدیم. دملا باید بازار نرود. سبحان الله. میگه اینا هیچ بهانه ای نیافتن، گفتن کیف لهذا الرسول، این چگونه پیغمبر است یمشی فی الاسواق، در بازار میگرده و یاکل کما یاکل الناس، رنگ مردم میخرم میگرده. یعنی هر بهانه یافتن پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم برای اینکه مانع شوند که مردم ایمان بیارند بر آن کتابی که بر محمد نازل شده است، هزارها بهانه دنبال این کردن. بعد این قاریا خواندن، من شما را گفتم که به سرعت نریم دایره نمیکنیم. سوره اعراف است، از روی رقم سوره ها سوره هفتمین سوره قرآن سوره اعراف است و سوره اعراف از سوره های مکی هست. تقریبا 206 آیت دارد و تقریبا دارای 24 رکوع هست. 24 رکوع. بعضی برادران ما را پرسیدن که خودت رکوع سوره ها را بیان میکنیم، ما معنای رکوع را نمیدونیم. رکوع چی هست؟ علامت عین است کو میمونه. یعنی قرآن شما میخوانین یک نیم صفحه یک علامت عین ماندگی است با دیم سر میشن. معنای رکوع در قرآن همین است که بحث درباره جنت رفته است بود، رکوع میمونن درباره جهنم سر میشن. بحث درباره حلال رفته است بود، رکوع میمونن درباره حرام بحث سر میشن. بحث درباره نیکان رفته است بود، رکوع میمونن درباره بدان صحبت میشن. فهمو؟ یعنی این معنای رکوع هست. یعنی در اونجا موضوع را میان موضوع را جدا میکنند. این میشن معنای رکوع. برای همون سوره اعراف گفتم از سوره های مکی هست، 206 آیت و 24 رکوع دارد. سوره اعراف چه صحبت دارد؟ موضوع اساسی سوره اعراف خلق آدم علیه السلام است. ابتداء ما او را از گیل آفریدیم، از تین از گیل آفریدیم و بعدا او را در بهترین صورت ما خلق کردیم
و بعدا ملائکه را امر کردیم که این آدم علیه السلام سجده کنن، بعدا این جنت بردیم. در جنت چه خیلی این برآمد، این موضوع را سوره اعراف صحبت میکند. میگه فوسوس لهم الشیطان، شیطان پیش اینا آمد، میگه پیش حضرت آدم و ماما حوا آمد، میگه جنت آمد در آمد، میگه اینها را وسوسه کرد. همون درخت خداوند گفته بود که هی سوره شیطومه، هی سوره غدن، یعنی ای کجای جنت میخواهیم هم بگردین هم بخورین. ولا تقربوا هذه الشجره، یک درخت معین کرد گو این نزدیک نشین، که بسیاری مفسرین میگن این درخت گندم است، یعنی گو این را نزدیک نشین، یک درخت را من کرد اینا را. فوسوس لهم الشیطان، شیطان آمد گفت که شما میدونین که الله تعالی برای چی شما را من کرده که امیر نخرید؟ اونو گفتن ما از کجا میدونیم؟ گفت الا ان تکونا ملکین او تکونا من الخالدین، اگر شما از این بخرین هر دو ملائکه میشید. ملائکه را اونا داود رو ندیدن میگشتن. او تکونا من الخالدین، یا همیشه در همین جنت میمونه. این دو چیز پیشنهاد کرد اینا. شیطان آمد گفت که میدونه که برای چی شما را من کردم، اگر هر دو شما از این درخت من کرده خداوند بخرید شما یا ملائکه میشین هر دو، یا اینکه همیشه در همینجا میمونید. برای اینکه شما ملک نشین هر دو، برای اینکه شما همیشه در اینجا نمونید، شما را از خوردن این درخت من کردگی است. میگه که الناس حریص و منع، مردم حریصن در آن چیزی که من کرده میشن. موز یک برادر در خونه بگو که همه امیش فنی رو را بکو، امیش فنی را در شوی نکنی، او هر روز در اندیشه که اون را هوی کنه چی ادام درو. انسان حریص است از آن چی که منش میکنه. میگه اینا هر روز مسئولیت میکردن، میخریم یا نمیخریم، چخیل میکنیم. میگه یک روز اینا خوردن فبدت سوآتهما، الله تعالی اینا را من کرده بود، اینا که از این خوردن لبلج شدن. یقتطفان من ورق الجنت، از برگهای درختای جنت گرفتن خودشان را محکم کردن. برای همه بزرگان من و شما نویستن که اگر که آدم و حوا نافرمانی خدا کردن، لوچ مادرزاد شدن از لباسم، با برگهای درختان جنت خودشان را محکم کردن. میگه اگر مؤمن مسلمان پنهان یا آشکارا گناه میکند، از رحمت الهی لخت میشود، از رحمت الله لوچ میشود، این دور میشود، یعنی محروم میشود از رحمت الهی. در این سوره اعراف در اینجا صحبت میکند و معنای اعراف همی است که و نادى اصحاب الاعراف، یعنی ندا کردن، صدا کردن اصحاب، یعنی اونایی که در اعراف بودن. اعراف چی است؟ سوره به نام همین است. یعنی اعراف جنتی ها جنت میروند، جهنمی ها جهنم میروند. یک موضع خالی است که جسر میگن او را، یعنی یکم مثل یک جسر، مثل یک مکانی که میان دو چیز حائل است، اون را میگن. در اون خالیگی اونها میستند. بعضی از مفسرین گفتن اونها کسانی هستند که گناهاشون ثواباشون برابره، لیکن آنچه که معلوم میشود از دیدگاهی رأی مفسرین همین است که اینا مؤمنین هستند که گناهگارند، گناه و معصیت دارند. در آخر اینها را خدا امر میکنه جنت میروند، لیکن ابتداء در همین سوره اعراف صحبت میکند که اصحاب جنت وقتی جدا میشوند، اصحاب جهنم جدا میشوند. اصحاب جنت اصحاب نار، اصحاب جهنم. میگه که آیا آنچه ما خدامون وعده کرد او را یافتیم؟ آیا شما را آنچه اونایی که میپرستین وعده کردن شما یافتین؟ اونا گفتن که قالوا نعم. این سخن کردن، یعنی اونها این صحبت کردن که ما هم یافتین. فاذن مؤذن، یک چیز، یک شخص در اونجا صدا میکند که لعنت الله علی الظالمین. اینا قدر دروغ میگن، اینا حکم بر جهنم شده است اینا را. وقتی که جنتی ها جنت میروند، جهنمی ها جهنم میروند، در اونجا اصحاب اعراف میایستند. سوره به نام همین است. اصحاب اعراف سعدی هم تعبیر میکنه، میگه از دوزخیان پرس که اعراف بهشت است، این قدر عذاب است. میگه در جهنم اونا اعراف یا مکان خالی است، هیچی نیست. میگه همون جهنمی ها همون مکان میبینن، میگه جنت همون جای، همین جنتی که در بارش وصف کرده، از شدت عذاب جهنم.
به هر حال اصحابی که در اونجا میستن نه جنتی و نه جهنمی هستن، در آخر الله تعالی با کرم و رحمت خودش اونها را میامرزد، میبخشد و اونا جنت میروند، اونایی که اصحاب اعراف هستند. و شما ببینید گپ درباره اون محشرگاه میرود. نبی علیه السلام پیامبر من شما میگوید که ما انبیا در محشرگاه چگونه جمع میشیم. یاتی نبی معه الروحین، میگه پیامبر میآید که قطعش یک جماعت خیلی خورد است، 9 نفر تا 10 نفر، سالها دعوت کرده است، همین قدر اومده. یاتی نبی و معه اثنان، پیغمبر میاد که قطعش 2 آدم است، این قدر دعوت کرده است، 2 آدم ایمان آوردند، امت شما. یاتی نبی معه واحد و یاتی نبی لیس معه احد، و پیامبر میآید به محشرگاه که قطعش یک کس است، یک انسانی ما آورده است در دعوتی او، و پیامبر میاد که با اون کسی نیست. در مدینه صحبت داره پیامبر صلی الله علیه و سلم پیش اصحاب کرام ده، میگه که یکی میبینیم که یک جماعت خیلی بزرگ میاد، میگه نگاه میکنم جبرائیل، میگم اینا امتای من، میگه و امتای خودت نیستن، اونا امتای حضرت موسی علیه السلام. نمیبینی که حضرت موسی پیش اومده است. پیامبر صلی الله علیه و سلم در اینجا خاموش میشد که 2 جماعت دیگر میاد، از دور سیاهی میکنه. پیامبر صلی الله علیه و سلم میگه که خاموش است که جبرائیل میگه که اینا امتای تن. میگه ای جبرائیل، الله تعالی چرا اینا را تقسیم کرده است؟ میگه اینا یک تقسیمش در حساب و کتاب نمیسته، راست جنت میره. او کاشا رضی الله تعالی عنه میخیزه میگه انا منهم، ای پیامبر میگه ما از امینای، میگه انت منهم، تا از امونای. یک کس دیگه میخیزه میگه ما چی؟ میگه خود دیر کرد. الله تعالی کند که من و شما از امونا باشیم که در حساب و کتاب نیستیم. روز قیامت به حد روز سنگین است. پیامبر صلی الله علیه و سلم میگه که کل یکلمه الرحمن علی هدة علی هدة، هر یک انسان خداوند رحمان علاهده با او صحبت میکند، ولیس بینهما ترجمان، بین اینا در ترجمان نیست. وقتی پیامبر این حدیث گفتن، حضرت ابوبکر صدیق عشره مبشره است، گفت کاش که من یک پرنده میشیدم پیش دستان رحمان در نمیشیدم. برای همین الله تعالی من و شما را در این ماه مبارک، در این شبهای ختم قرآن پروردگار را ببخشد و بیامرزد، از بندگان نیک و خالص خودش قرار بده، گذشتگان من و شما را رحمت و مغفرت کند، زنده را زندگی با بندگی نصیب کند. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم برحمتك.